آقا رقابت بین 3 تا ماشینیه که خود شما تو این اینستاگرام انتخابش کردید. یعنی چی؟ یعنی بین 206، بین 405 و پژو پارس. بین این 3 تا میخوایم ببینیم که پنوماتیک رو کدومشون بهتر سواره. از 2 تا بود میخوام بررسیش کنم. یکی بود فنی که آقا من توش تخصص دارم، میخوام بگم که پنوماتیک کدومشون بهتر میشینه نسبت به قابلیت‌های پنوماتیکی که داره. یکی هم از لحاظ خوشگلی و اسپورت بودنش به کدوم بیشتر میاد. قراره چند تا ویدیو رو با هم دیگه بررسی کنیم. پس سابسکرایب یادت نره. همین الان بریم با 206 شروع کنیم. آقا 206 اولین ویدیویی که داریم ازش میبینیم یه ماشین خیلی خیلی جذابیه. اصلا نمیتونی بفهمی صاحبش پول داره یا فقیره. جز تنها ماشیناییه که توی ایران واقعا مرموزه. اما پنوماتیکش رو بریم بررسی کنیم. نکن روی همین ویدیویی که ما داریم میبینیم یه پنوماتیک خیلی 60-70% روش گذاشته. به چه دلیل؟ چون نسبت به ماشینایی که من دیدم پنوماتیکش یکم خشکه. این اتفاقیه که روی 206 داره میفته. ماشین بازا اگه بدونن 206 کلا کمک فنراش خیلی زود به صدا میفته و خشکه. این مشکل رو داره. به همین دلیل ما بخوایم پنوماتیک هم روش سوار کنیم یکم مشکل ساز میشه. به خاطر همین از بین 0 تا 100 من پنوماتیک 206 رو که بخوام فنی بگیرم به دلیل خشک بودن کمک فنراش، پنوماتیکش هم چون جکای پنوماتیکی که توی ماشینا استفاده میشه بغل کمک فنر قرار میگیره، خیلی ارتباط داره به همین کار. کمکش میکنه پنوماتیک، ولی وقتی ماشین ذاتاً خشک کمک فنراش چیز جذابی نمیتونه داشته باشه. بس نمره 70 میگیره. اما از لحاظ خوشگلیش بریم یه ویدیو دیگه رو بررسی کنیم. خب بریم از صدا رو نگاه کن. حالا مربوط به پنوماتیک نمیشه ولی رخ کار خداییش روی 206 اصلا یه چیز هیولاییه. نگاه کن. من که عشق میکنم 206 همینطوری ماشین خوبیه. درسته 70 ساله توی خارج اومده، هنوز اینجا رو بورسه، اما در کل اسپورت کار اگه اینو بخوایم ارتفاعش هم میزون کنیم، کف خوابش کنیم به قول خودمون، 206 خیلی جذابه. البته هنوز به این نمره نمیدم. بریم ماشین دومم یه نگاهی بندازیم. اما ماشین دومی که میخوام بررسی کنم آقا خوراک ماشین شوتیه. یعنی چی؟ یعنی اصلا پنوماتیک جزو 70% ماشینه. اما چرا این ماشین رو انتخاب میکنن و اصلا توی یه لولای دیگه ایه؟ اینو پژو پارسو یه نگاه بنداز. الان مثلا میگم اینو اومده یه تنظیم ارتفاعی بهش زده این ماشینو و خب کلن این ماشین هر چه قدم از اون اوایلیاش کم شده اومده از سر تهش زدن الا ماشاءالله، اما کلا ماشین قلدریه. روی این ماشین که مثلا میگم 8-9 نفر رو میتونن سوار کنن ببرن، یعنی چی؟ یعنی کمک فنرش حرف برای گفتن داره. حالا اینو با یه پنوماتیک بزنیم با اون سنگینیش میشینه کف جاده و به به. یعنی لحاظ فنی این 206 قورت میده که بخوایم با روی پنوماتیکش یه مقایسه‌ای با هم داشته باشیم. اینو نمره 85-90 میدم بهش. بریم حالا اسپورتشو بررسی کنیم. خب از لحاظ اسپورت و خوشگلیش بریم این ویدیو حق رو تقدیم میکنم به شما. خدای این دیگه یه چیزی ماشینه زده اگه بخوام بهتون راستیتشو بخوام بگم، ولی بذار بریم یه دونه دیگه رو ببینیم. ببینی کلن چقدر قوی تره نسبت به 206 اگه بخوایم حتی واسه شوتی استفاده کنیم، حتی واسه عشق خودمون بخوایم یه کاری روش انجام بدیم. اما این ویدیویی که الان داری میبینی نشون میده که 405 از لحاظ کف خواب شدن خوشگل میشه. نخوام حالا توهین کنم به اونایی که زدن، اما چون یکم ماشین سنگینی از لحاظ قیافه‌ای زیاد پنوماتیک روش نمیشینه. میدونی انگار مثلا یه لباس خیلی جلفی و بری تنه مثلا یه مرد 70 ساله بکنی، میگن آقا چی خجالت نمیشه. من یه همچین دیدی دارم میشه، ولی خب زیاد جذاب در نمیاد. اگه موافق نیستی بگو آقا چرت و پرت چی داری میگی، من ماشینم زدم خیلی خوب شده، تو کامنت برام بنویس. به خاطر همین من نمره قبولی روی این ماشین میدم به بحث فنی پنوماتیکش، نه جذابیتش. این نظر منه، نظر شما هم قابل احترامه. ماشین آخر بریم بررسی کنیم.
اما ماشین آخر خیلی خیلی پرطرفداره. من خودم یه زمان خیلی عاشقش بودم. یعنی پژو پارس، طرفدارای پژو پارس کجان؟ بریم اول از لحاظ فنی بررسیش کنیم. به این میگن آقا یه پژو پارس خسته تور. نگاه کن چه ارتفاعی برداشته براش زده. اگه به این حرکت نگاه کنی میبینی که میشه، یعنی به به، یعنی ماشین قویه، میشه روش حساب کرد برای پنو. مثلا یکی از کارهای شوتی رو بگم، یکی از بارایی که میاد تو خود بازار ما با شوتی میاد 70%شون پژو پارسه. به چه دلیل؟ به این دلیل که آقا کلا این ماشین استخون بندیش طوریه که هرچی بار سنگین تر میزنی انگار بهتر راه میره. مثلا یه 800 کیلو 900 کیلو بارو میزنه روی این، میندازه کف جاده 220 تا میگازه میادا. واقعا نمیدونم شوتی سوار اینجا داریم یا نداریم. اما این ماشین جزو ماشیناییه که من از 405 بهتر میدونم برای بحث فنی توی پنوماتیک. اینو نشون میده دیگه. شما ببینید تو خیابون چند تا 405 میبینید، چند تا پژو پارس میبینید. اگه تو این کارم هستید خودتون بگید. اما بریم از لحاظ جذابیتش هم یه ویدیوی دیگر رو نگاه کنیم، بهتر نشون داده میشه. این نمونه‌ای که آوردم، این عروسکی که دارید میبینید خیلی خوشگله. خداییش نگاه کن. من قبل این ویدیو نظرم این نبود، نظرم رو همون 206 بود. اما نگاه کنید چه چیز جذابی در آورده. حالا اسپورت بودنش داره کمکی میکنه به اینکه مثلا ارتفاع زدنم بهترش کرده، اما چون کشیده تر ماشین، یه چیز استخونیه کشیده از اصلا استایل پژو پارس، میشه گفت ما این خیلی قشنگ و جذاب شده. یعنی این بیفته کف جاده با این ماشین میشه خیلی از ماشینا رو گرفت تو کورس. من خودم به شخص دیدم، نشستم ولی دیدم که میگم خیلی جذابه. ولی یه جنبندی کلی میخوام بکنم الان نسبت به 206 405 نابا، نه از این الکیا و پژو پارس، لحاظ خوشگلی با اختلاف خیلی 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 کم 206 اول میشه، پژو پارس دوم میشه، 405 سوم میشه. از لحاظ فنی بخوام بگم بی برو برگرد 405 اوله، درسته؟ به خاطر اصولی که میشه روش رعایت کرد و طول عمری که برای ما میذاره، کمک میکنه به سلامت پنو ماشینمونه. این طبق تجربیات منه. رتبه دوم میگم با اختلاف خیلی کم پژو پارسه و اختلاف خیلی زیاد میشه 206 که اصلا مال این صحبت ها نیست. فقط میتونی یه کوچولو مثلا کمک فنراتو خوابیده تر کنی، اصلا صحبت پنوماتیک رو روش نکنی. این نظر منه. تو هم نظرتو برام همینجا کامنت کن. منتظر هستم که بگی آقا با حرفا موافقی، مخالفی، یا نظر تو چیه راجبش. اینو برام بنویس. سری بعد میخوام 3 تا ماشین دیگر رو مقایسه کنم. اون ماشینی هم که دوست داری و فکر میکنی که پنو خورش خوبه رو بنویس توی کامنت برام. دمتون گرم. خدا نگهدار.